بیت کوین چیه؟ چه چیزی باعث افزایش قیمت بیت کوین شده؟ چرا به بیت کوین پادشاه ارزهای دیجیتال گفته میشه؟ چه کسی بیت کوین رو به وجود آورد؟ سلام، من پردیس از مجموعه آستریک آکادمی هستم و قرار امروز با معرفی کامل رمزارز بیت کوین پاسخ تمامی سوالات و ابهامات ذهنی شما رو در خصوص این ارز بدم. قبل از اینکه شروع کنیم، دنبال کردن ما رو در صفحه اجتماعی آستریک آکادمی فراموش نکنید. تا علاوه بر آگاهی از آخرین مباحث و اخبار آموزشی، حمایت خودتون را از این مجموعه برای تولید محتوای بیشتر و بهتر اعلام کرده باشید. همچنین اگر بخشی از اصطلاحات به کار برده شده در این ویدیو براتون مبهم بود، میتونید در بخش دانشکده آستریک آکادمی به زبان ساده با اونا آشنا بشید. پس با من همراه بشید. دیگه کمتر کسیه که این روزا اسم بیت کوین رو نشنیده باشه، اما اینکه داستان بیت کوین چی و چه ویژگی‌هایی داره که باعث شده توی این چند سال به همچین دارایی با ارزشی تبدیل بشه برای خیلی‌ها سواله. همه چی از سال 2008 شروع شد. سال 2008 مقاله که در اون نوعی پول الکترونیک به نام بیت کوین معرفی شده بود منتشر شد و اینطوری بود که هویت ناشناسی به نام ساتوشی ناکاموتو آغازگر انقلابی شد که سالها بعد تیتر اول رسانه‌های مختلف رو به خودش اختصاص داد. بیت کوین نوع پول الکترونیک معرفی شد که به وسیله اون میشه به هر نقطه از دنیا پول فرستاد یا ازش برای خرید کالا و خدمات استفاده کرد. ارز دیجیتال بیت کوین در بستری به نام بلاکچین قابل انتقاله و مهمترین ویژگیش اینه که دارندگان این ارز دیجیتال میتونن به صورت ناشناس در محیطی امن تراکنش‌های مالی خودشون رو انجام بدن. بلاکچین شبکه بین کاربراست که امکان انجام مبادلات به صورت همتا به همتا رو فراهم میکنه. در این شبکه کاربرا بی واسطه دارایی خودشون رو منتقل میکنن بدون اینکه نگران امنیت تراکنش هاشون باشن. بلاکچین برخلاف بانک‌ها به صورت غیر متمرکز فعالیت میکنه. این یعنی اطلاعات تراکنش‌ها و کاربرایی که تو شبکه فعالیت میکنن در دسترس تمامی اعضا قرار داره. بنابراین هیچ کس نمیتونه داده ها رو به نفع خودش تغییر بده. همین ویژگی بلاکچین باعث شده که هیچ بیت کوینی دوبار ارسال نشه و هیچ کاربری هم نتونه الکی و به دروغ ادعا کنه که بیت کوین ارسال کرده. اگر ارزهای فیات یا همون پول‌های رایجی که تا قبل از بیت کوین ازشون استفاده می‌کردیم و با بیت کوین مقایسه کنیم، می‌فهمیم که بیت کوین تونسته نکات مثبت ارزهای فیات مثل دلار و یورو رو داشته باشه، اما محدودیت و معایب اونا رو هم رفع کنه. برای مثال، مبحث نایاب بودن و محدودیت بیت کوین بحث جالبیه که باعث میشه ارزشمندی اون در طول گذر زمان حفظ بشه و حتی با گذر زمان ارزش بیت کوین بیشتر هم بشه. خالق بیت کوین فقط تعداد 21 میلیون از این ارز رو ایجاد کرده و این خاصیت متناهی بودنش کمک کرده که بیشتر مورد توجه قرار بگیره و ارزشمندتر بشه. دومین ویژگی مهم بیت کوین به عنوان پرچمدار ارزهای دیجیتال که اونو به طلا نزدیک‌تر کرده، دستیابی سخته. ویژگی مشترک بیت کوین و طلا استخراج دشوارشونه. شاید به همین دلیله که به بیت کوین میگن طلای دیجیتال، چون همینطوری که فرآیند استخراج طلا دشواره، در خصوص بیت کوین هم همین وضعیت مشابهه. اما مزایا و ویژگی‌های مثبت بیت کوین محدود به اینا نمیشه. سیستم مالی شفاف، سرعت بالا در انتقال، عدم محدودیت جغرافیایی در انجام تراکنش‌ها و از همه مهمتر عدم کنترل توسط یک نهاد خاص، همچنین ناشناس بودن تراکنش‌ها همه باعث شده که بیت کوین یک دارایی منحصر به فرد باشه. اما یعنی بیت کوین هیچ عیبی نداره؟ قطعاً داره. مثل هر چیز دیگه تو دنیا، بیت کوین هم معایب خاص خودشو داره. یکی از معایب مهم بیت کوین محدودیت تراکنش‌ها در ثانیه است. در حال حاضر در شبکه بیت کوین در هر ثانیه 6 یا 7 تراکنش قابل انجامه. پس با توجه به این موضوع، اگر حجم تراکنش‌ها زیاد باشه میتونه مشکل ساز باشه. این همون بحث مقیاس پذیریه. مقیاس پذیری توانایی یک ارز دیجیتال برای مقابله با هجوم تعداد زیادی تراکنش در یک زمان مشخصه. در حال حاضر ارزهای دیجیتالی که بعد از بیت کوین معرفی شدن مثل اتریوم سعی کردن راه حل‌هایی برای مشکل مقیاس پذیری بلاکچین پیدا کنن، اما این موضوع به عنوان یکی از معایب بیت کوین همواره ادامه داره. نکته دیگه بحث مصرف انرژی در فرآیند استخراج بیت کوینه. خیلی از فعالان و حامیان محیط زیست معتقدن که ماهیت تراکنش‌ها و استخراج بیت کوین چون انرژی زیادی مصرف میکنه به محیط زیست آسیب میرسونه. خب، مزایا و معایب بیت کوین رو فهمیدیم. سوالی که پیش میاد اینه که اگر بیت کوین هیچ پشتیبانه‌ای نداره و مثل طلا ارزش ذاتی هم نداره، پس ارزشش از کجا میاد؟ چرا اصطلاحاً انقدر گرونه و روز به روز گرونتر میشه؟
بیت کوین ارزشش رو از اعتماد مردم و اطمینانی که کاربران نسبت به ارزهای دیجیتال دارن به دست میاره. بیت کوین بزرگترین مشکل ارزهای رایج متداول یعنی تورم رو برطرف کرده و به همین خاطر شرکت‌های زیادی به سمت اون روی آوردن. از طرفی این ارز به هیچ دولت خاصی وابسته نیست و کسی نمیتونه کنترلش کنه و ارزشش رو کم کنه. پس چون بیت کوین وابسته نیست و کمپانی‌های بزرگ اون رو پذیرفتن، تقاضا براش زیاده. تا زمانی هم که تقاضا برای ارز در جریان باشه، اعتبارش افزایش پیدا میکنه. یه مسئله جالب دیگه هم اینجاست که بد نیست بدونید. اونم اینه که هویت خالق بیت کوین به صورت دقیق هنوز مشخص نیست و تنها مشخصات سربسته‌ای که ازشون وجود داره اینه. بنیانگذار بیت کوین یه آقایی به اسم ساتوشی ناکاموتو هست و اهل ژاپنه. با این حال با توجه به آدرس کیف پول‌های ایجاد شده در سالهای ابتدایی پیدایش بیت کوین، بعضی‌ها حدس و گمان‌هایی زدن که مثلا کدوم کیف پول‌ها ممکنه مال ساتوشی باشه، ولی از هویت واقعیش و اینکه خودش دقیقاً چقدر بیت کوین داره اطلاعات دقیقی در دسترس نیست. حالا که تقریباً با بیت کوین و ویژگی‌هاش آشنا شدید، شاید بخواید بدونید که چطوری میشه بیت کوین داشته باشید. برای به دست آوردن بیت کوین دو راه وجود داره، یک استخراجش و دومی هم خریدش. استخراج بیت کوین به معنی حل یک معما به الگوریتم پیچیده ریاضیه که در واقع بخشی از این محاسبات همون تراکنش‌های روزانه بیت کوین هست که در شبکه اتفاق میفته. وقتی میگیم پیچیده یعنی سخت افزار مخصوص لازم داره. از زمان پیدایش بیت کوین تا الان هرچی گذشته استخراج بیت کوین سخت‌تر شده، به طوری که الان فرآیند استخراج و دستیابی به بیت کوین محدود به فارم‌های بزرگ و دستگاه‌های تخصصیه که برق و انرژی زیادی مصرف می‌کنن. راه حل دوم برای به دست آوردن بیت کوین خریدنشه که خب خیلی هم ساده تره. شما میتونید با پرداخت ریالی از طریق سایت های خرید و فروش ارزهای دیجیتال ایرانی نسبت به خرید بیت کوین با قیمت مناسب اقدام کنید. اگر با این سایت ها آشنایی ندارید، آستریک آکادمی یک بخش مجزا برای معرفی صرافی های معتبر ارزهای دیجیتال در نظر گرفته تا بتونید با دید باز انتخابی مطمئن داشته باشید. بعد از اینکه صرافی مورد نظرتون رو انتخاب کردین، کافیه یک کیف پول ارز دیجیتال تهیه کنین تا بیت کوین هاتون رو داخل اون ذخیره کنید. از اونجایی که بیت کوین مهمترین و با ارزش ترین ارز دیجیتال بازاره، تقریبا همه کیف پول های نرم افزاری و سخت افزاری امکان ذخیره و ارسال دریافت اون رو دارن. برای ساخت کیف پول و آموزش خرید بیت کوین هم میتونید به بخش‌های دیگه آموزشی آکادمی مراجعه کنید تا راهنمایی‌های بیشتری بشید. امیدوارم که اطلاعات این ویدیو برای آشنایی شما با بیت کوین مفید بوده باشه و نتیجه لازم رو از تماشای اون به دست آورده باشید. در آخر برای حمایت بیشتر از آستریک آکادمی لایک، نظر و اشتراک گذاری فراموش نشه. انتشار ویدیو هم با ذکر منبع از نظر تیم آکادمی موردی نداره. ممنون از اینکه با ما همراه بودید.